تو هنوز بیداری؟ نه من خوابیدم. ساعت 2 شب دانیال، الان وقت شوخی نیست. من شوخی نمی کنم. واقعا خوابیدم. داری اعصابمو خورد میکنی. چراغو خاموش کن، بعد که خاموش شد باهات حرف میزنم. من چند شب اینطوری میخوابم مهوش. لامپو رو روشن میذارم، چشمامو میبندم، دلمم شور میزنه. امروز گفتم لامپو سریع خاموش کنم. یه وقت نفهمی این مدل جدید خوابیدن چقدر داره به نزیه. مشکل چیه؟ میخوام بهت بگم مهوش، زندگی من با کمک شهریار احمد نمیگذره. موقع ثبت نام اگه بهش نیازم داشته باشم باز زنگ نمیزنم. باشه نزن.